عزیزان همزن، هر کسی برای انتخابات فکر خودش رو داره. هیچ کسی هیچ کسی نمیتونه مجبور بکنه که رأی بده یا نده. ولی اگر شما یک لحظه به این فکر کنید که چطور توی سال 78، چطور سال 96، چطور 98، 401، 88 بچه های این مرز بوم فقط به خاطر اینکه عقیدشون رسال بکنن و اینکه اعتراض بکنن، اعتراض مدنی بکنن که چرا بنزین گرون شده یا چرا تورم است، چرا فساد هست، چرا مثلا اجبار حجاب رو اجبار میکنن برای دخترامون، اومدن یک اعتراض ساده بکنن، آیا رواست که اینها رو جوابشون با گلوله باشه و به خاک و خون کشیدشن؟ شما فکر کنید یه دختر یک پسری رو از بچگی بزرگ میکنه، جلوی چشمت بزرگ میشه و امیده این که فردا درس بخونه، داماد بشه، عروس بشه، میزنن میکشنش و برای تحویل دادن جنازش ازت پول گلوله میگیرن و یه قوطی شیرنی میگیرن یا بعضا اصلا جنازش هم تحویل نمیدن. اگه بچه شما باشه قبول میکنید شما؟ فقط به خاطر اینکه ما آزاد باشیم، مادر اینها کشته شدن، چشماشون کور شده، الان خانوادهاشون داغدار شدن، پدر مادرهاشون رو زندان میکنن، پدر مادرها دق میکنن میمیرن. شما به این فکر کنید، فقط اینها به خاطر اینکه فساد بکنن، به خاطر اینکه آزاده هاشون بیان برن تو کشورهای خارج بهترین امکانات رو انتخاب استفاده بکنن و جوانهای این مرز و اون به خاک و خون کشیده بشن. ما اگه بخوایم به اینها رأی بدیم یعنی شریک بشیم توی جنایات اینها. فقط شما به این یک لحظه فکر کنید و خودتون رو جای اون خانواده های عزادار بدونید و بذارید. اون موقع بهتر میتونید فکر کنید و تصمیم بگیرید که به این رژیم جنایتکار و سرتاپا دروغ که هیچ امیدی برای زندگی هموطنانش، مردمش نمیده و الان اومدن اینها رو به جون هم انداختن که علیکی از هم شکایت بکنن و فلان، اینها رو بیاییم تنور انتخابات اینها رو گرم بکنیم و بهشون رأی بدیم. یک لحظه فکر کنید و بعد تصمیم بگیرید که رأی میدید یا نمیدید.